برنامه آموزش یک گل رو داریم با کاغذکشی. برای این گل احتیاج داریم به نوار کاغذکشی به طول 50 سانتی متر و عرض 5 سانتی متر. به مقوای سبز لازم داریم برای برگش به اندازه 20 در 8 سانتی متر و یک کاغذ قهوه‌ای برای ساقه گلمون به اندازه 20 در 6 سانتی متر. میایم این نوار کاغذ کشیمون رو از وسط به این صورت تا میزنیم. برشمون رو تا 1 سانت مونده به آخر انجام میدیم. دوباره از وسط تا میزنیم و به این صورت. حالا شروع میکنیم به برش زدن. برش های نازک و بلند.
صورت گلمون رو آماده می‌کنیم. امیدوارم که شما هم این گل‌ها رو درست کنید و لذت ببرید.